گرسنه هستی و وقت زیاد برای پختن نداری. یا از خوردن قورمه کچالو ساده دلزده شده‌ای و می‌خواهی یک غذای کانتیننتالی بخوری. پس این ویدیو را تعقیب کن. این غذا بسیار ارزان، ساده و لذیذ، آن هم در طی چند دقیقه می‌تواند آماده شود. در سفر ما به دنیای غذاهای متنوع، ساده و ارزان ما را همراهی کنید تا دسترخوان شما هم از بسیار کسان متفاوت باشد. سلام و وقت بخیر. از هر نقطه دنیا که با ما پیوسته اید، امیدواریم که خنده برلبان و فکر آرام داشته باشید. برای تهیه نمودن این غذا به اشیای ضرورت داریم که همیشه در آشپزخانه‌های ما موجود میباشد. تمام اشیای مورد نیاز ما را که در تصویر می‌نگرید برای این غذای متفاوت و آسان نیاز داریم. در قدم اول کچالو، پیاز، بانجان رومی و سیر را به نوعی که در ویدیو می‌نگرید خرد ریزه می‌کنیم. بعد از آن روغن مورد نیاز خود را در ظرف مورد نیاز خود داغ می‌کنیم. اگر از ظرف ناسوز استفاده گردد برای این غذا سازگار می‌باشد، چون ترس از سوختن و چسبیدن کچالو در آن نیست و دیگر اینکه روغن ما هم کمتر استفاده خواهد شد. بعد از داغ شدن روغن، اول کچالوی خرد شده را ما در آن انداخته و سرخ می‌کنیم. بعد از چندین چرخ، سیر را با نمک، مرچ سیاه و پاودر زیره به اون اضافه می‌کنیم و چندین چرخ می‌دهیم. بعد از آن پیاز و بانجان رومی خرد شده را به آن علاوه نموده چرخ می‌دهیم تا صحیح مخلوط شود. در طول تمام این پروسه، آتش را ما متوسط نگه می‌داریم تا آب بانجان رومی ما به طور مکمل خشک شود. و کچالوی ما هم نرم گردد. با سر روغن آمدن غذای ما برای صرف نمودن آماده است. برای مقبولی و تزیین از گشنیز، برگ‌های نوش پیاز یا مرچ تازه استفاده کنید. غذای آسان، ارزان و لذیذ ما در طی چندین دقیقه آماده است. دوستان از هر نقطه دنیا که با ما پیوسته اید، لطفاً نام شهرتون رو در قسمت کامنت بنویسید تا ما هم بفهمیم که از طریق این دنیای مجازی ما با کجاها وصل شده ایم و اگر می‌خواهید همیشه طریقه های پختن غذایی ساده، آسان و ارزان را در دسترستون قرار دهیم، پس چینل ما را سابسکرایب نمایید تا شعار ما که آشپزی یک هنر است و آشپز یک ماهر خاموش نشود. تا ملاقات بعدی با یک غذای دیگر، الله یار و مددگارتون. لبخند بزنید و شاد باشید که در این روزها خیلی کسان توان آن را ندارند.